سلام دوستان، دقت بفرمایید. در این قسمت بادی پاراگراف 3 رو میخوام در واقع خدمتتون توضیح بدم. بادی پاراگراف 3 که نوشتم رو دقت کنید دوستان. در ادامه دو بادی پاراگراف بعدی که در واقع خب در یکی از خوبی های بزرگسالی گفتیم، در یکی از خوبی های در واقع دوران بزرگسالی گفتیم، اما در اینجا میخوایم از خوبی های، یعنی من این مورد نظرم است که از خوبی های دوران نوجوانی بگم. دوستان دقت بفرمایید، چون ما باید در واقع مقایسه کنیم این دو رو. خب از آلتو دوستان دقت کنید، آلتو یعنی اگرچه، هر چند که. آلتو: some factors such as wealth and independence would give rise to a happy life. هر چند که بعضی فاکتورها از قبیل such as، از قبیل wealth یعنی ثروت، and independence و استقلال در واقع باعث یک زندگی خوشحال میتونن بشن. There are lots of positive points in teenage، یعنی در واقع positive points یا نکات مثبت خیلی زیادی وجود داره در teenage years، در سالهای نوجوانی، which will allow a teenager to enjoy lots of things during this period. که in which دوستان یعنی که هست، که اجازه خواهند داد به یک نوجوان تا لذت ببره از بسیاری چیزها در طی این دوره، یعنی در طی دوران نوجوانی. پس هرچند که گفتیم ثروت یعنی wealth و independence یا همون استقلال ایجاد میکنن، give rise to دوستان گفتیم یا bring about به معنی ایجاد کردن، به بار آوردن، یک زندگی شاد رو به بار میارن، positive points یا نکات مثبت زیادی وجود داره در سالهای تینیج یا نوجوانی که اجازه میدن به یک نوجوان تا از بسیاری چیزها در این دوره لذت ببره. خب در ادامه، a very vital point. مثلا دوستان این کلمه واقعا کلمه بسیار تاپ و خوبیه و من توصیه میکنم حتما استفاده کنید. a very vital point، یک نکته بسیار حیاتی. that I would like to point out، که من دوست دارم اشاره کنم. point out دوستان حیاتون باشه، express، point out، mention، همه اینها به معنی بیان کردن. state، همون state که به معنی ایالت هست، به معنی بیان کردن هم است. point out به معنی بیان کردن یا همون اشاره کردن. خب گفتیم که a very vital point، یک نکته بسیار حیاتی که من دوست دارم بهش اشاره کنم، is the freshness of body، شادابی بدن هست. freshness دوستان به معنی شادابی هست، fresh شاداب و freshness شادابی. خب a teenager can enjoy a fresh body and play, jump, dance and take pleasure in plenty of dynamic activities. خوب دقت کنید دوستان، خب در ادامه گفتم که یک شخص نوجوان میتونه لذت ببره از یک بدن شاداب و بازی کنه، بپره، برقصه، ها، and take pleasure in. دوستان take pleasure in یعنی لذت بردن از، pleasure به معنی لذت، take pleasure لذت بردن و لذت ببره از plenty of dynamic activities، از بسیاری فعالیت های دینامیک و پویا و پرتحرک. دینامیک دوستان به معنی همون دینامیک هست که تو انگلیسی ما میگیم دینامیک. دینامیک به معنی پرتحرک، پویا هست. خب و در پس یکی از خوبیاش اینه که در واقع شادابی بدن هست در زمان نوجوانی. the other beneficial point، یه نکته بنفیشال دیگه، بنفیشال دوستان میدونید به معنی سودمند هست، یک نکته بنفیشال یا سودمند دیگه، is that they are under a particular. دوستان ویدیویی که دیدید نمونه هست از پکیج کامل ما. شما عزیزان از هر جای دنیا که هستید، فرق نمیکنه از داخل یا خارج از کشور، میتونید با ما در تماس باشید دوستان عزیز، و از طریق تلگرام و اینستاگرام که میتونید مشاهده کنید در تصویر با ما در تماس باشید، نمونه کارهای ما رو ببینید در پیجای ما و در پیج در اینستاگرام ما یا در تلگرام ما، و پکیج کامل ما رو دریافت کنید دوستان. ویژگی اصلی پکیج های ما دوستان سادگی بیان و آموزش مطالب از صفر تا پیشرفته است، و مطمئن باشید دوستان با این پکیج میتونید سریعتر و راحتتر از هر کلاسی به هدفتون برسید.